اوکی من و تانیا رقیب من تانیاست. تانیا که همش میبره. 2 1 3 نگاه همین ولی خدایی ببین چی آورده. 6 و 5 11 1 2 3 4 5 1 2 3 4 خب صدا میشنوه خونه این بریم؟ نگاه این از شما نیست؟ دستشویشونه. هر وقت یک به دستشویی نمیدونم شیر میکنه، حمام میره، صدا آب چرا میاد. بعد اینقدر دیباش خیلی بده. 3 1 2 3 1 یس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 جفتا رو یه جایزه بهش بزنیم دوباره بزنه. 5 و 3 باشه. 1 2 3 4 5 1 2 3 5 1 از اول جفت بده 4 و 3 4 و 3 1 2 3 4 1 2 3 2 1 2 3 1 2 واو 2 بیارم تمومه. 1 دیگه 1 میخوام بابایی. 1 میخوایم. بالاخره من برنده شدم. شما دو تا متین. کی اول میرم؟ ها شاید فقط از اون بره من اون برش کردم نمیشه. این خیلی بده. من فکر کردم میشه راحت کردم خودم رو تنبلی. کیه؟ نه تا دوباره 5 و 3 حساب بشه نه دیگه دو تا 6 بود. معلوم نیست از اون نگاش کنی 4 اون نگاش نکن. نکن. فینا اوه جفتن یه دونه هم پایین داری. 5 و 1 همشم 6 کردم. بذار ببینم متین حساب بشه نه. You don't get 6. 6 and 1. I can set top that. Yes. We got بردم؟ آره دیگه تموم شد. نمیتونه کم اگه زیادتر بود نمیتونه بره. These only 1 to 3. آه پس فقط 1 داشتم. 1 داشتم. 1 بعد موقع بیاری فقط نمیتونی بریش. دیگه باید فقط صبر کنی 1 بیاری. Now you have 1 or 2. 5 6 دیگه نمیتونی 4 تا بری. 6 برو 5 رفتی 6 خب تمام. الان تو 2 میخوای. والا منو تارا فینال. خب دوباره
دوباره اینا رو باید برگردونیم. It's just a matter of who started کار first. سختیه. مثل تکنیکلی درو میشه. چه؟ وقتی که اون شروع کرد اول بچه نوبت من بود بچه من دو گرفتم. من چهار. به نظرت من چهارم. اگه تانیا بود میگفتم. شانسیه. آره دیگه. حالا میتونیم اگه کسی جفت آورد جایزه داشته باشه. دوباره یه تاس دیگه میتونه بیشتر. آره یه تاس دیگه بیشتر بزنم. مشکلی من آسان تر اینجوری میکنی چرا؟ نه خدایی. aggressive touch. خب همش هست. بریم فینال بین من و تارا. کی بزنه؟ کمتر. 6 و 5 6 و 4 یه دونه کمتر. جفت 5 و 2 1 2 3 4 5 1 2 3 و 2 5 و 2 1 2 3 4 1 2 3 4 جفت 4 آوردم جایزه دارم. یکیشون هم تینست بزنی یکی فقط میتونی ها یه دونه تاست 5 1 2 3 4 5 6 و 3 5 1 2 3 4 5 1 6 و 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3 3 1 2 یس. خب چیکار کنیم حالا؟ این بازیش فقط واقعا گرفت. آره این بازی این چیزش اینجوریه ولی بازی دیگه هم فکر کنم داشته باشه حالا. بذار بخونمش Technically, we both lost, so we could go to see. YouTube. Yeah, I'm good. چی شد؟ هیچی نشد. بازنده جریمه شدی دوباره؟ من باید جریمه شدم نمیخوای جریمه بودی؟ نه بلاخون. نه قبلی اینجی گوبلی اختراع تانیا. گانی عزیز. این باکس واه. متی قرص مامان نمیدونم بخورم من خواهم جا قرص نوتلاه ولی من توش قرص جا قرصی خوبیه. حالا ما داریم فردا میریم اسپایدرمن نگاه کنیم تو سینما. من پایم خیلی زود بزرگ شدم وگرنه هنوز بچه. آره این بزرگ شده دیگه با من بازی نمیکنه. اینقدرش قر میزنم یادم تازه کوچیک‌تر که بود 13 سالش که شد که اصلا بازی نکشم شد که به درد نمیخوره. من برای بچه دیگه بیارم با من بازی کنه. خوبه سوفیا سیلیا داری. آره اونا پایان تو نیستن دیگه این چند وقتم نبودشون. کجا؟ داربیان اسقلیا داربیان. نه حالا باز خوب شده یه ذره این چالش ها رو که گذاشتم تو یوتیوب میاد. ولی پینگ پونگش خیلی خوب. چجوری انداختی تو اون لیوان ها؟ هنوز من موندم 1 ساعت بازی کردیم و پینگ پونگ رو که میزدیم تو لیوان بیفته. خیلی سخت بود. او دستگاهشو داریم که فقط خودش توپ میندازه به اون توپ میندازه بعد ما فقط چیز میکردیم. مگه ندیدیش فیلمشو؟ بذار نشون تانیا دادم.